حکم کسی که به برادرش که نماز نمیخواند میگوید ای کافر. سوال: من با برادرم در موضوع در حالت غضب جنجال کردیم و با او گفتم از من دور شو ای کافر. با توجه به آنکه او تنها در بعضی موردها مثل حضور خویشاوندان و مانند اینها نماز میخوانند و بس، حکم این گونه اشخاص چیست؟ آیا راست است که او کافر است؟ جواب: الحمدلله، از رسول الله صلی الله علیه و سلم احادیث صحیحی در این مورد روایت شده است که فرمودند ان بین الرجل و بین الشرك والکفر ترک الصلاه. به درستی که و تحقیق میان مردم و شرک و کفر ترک نماز است. روایت مسلم. و امام احمد و اصحاب السنن با سند خوب و نیکوی از برید ابن حصیب رضی الله عنه روایت کردند که پیامبر الله صلی الله علیه و سلم فرمود العهد الذي بيننا وبينكم الصلاه فمن تركها فقد كفر. آن عهدی که بین میان من و آنها یعنی کافران است نماز است، پس هر کی اگر نماز را ترک نماید به درستی که کافر شده است. و حدیث های به این معنا دلالت کننده زیاد هستند و بسیارند، اما بر تو لازم نیست که در چنین حالت او را با این لفظ ای کافر بگویی، نامبر کنی، بلکه اول او را به نصیحت کنی، پند بدهی و با او بفهمانی که ترک نماز کفر است و گناه بزرگ است که رکن از رکنهای اسلام است، و بفهمانی که ترک نماز کفر و گمراهی است و واجب است که به الله سبحانه و تعالی توبه کنی. شاید از تو منفعت بگیرد و پند بگیرد و نصیحتش کن، شاید قبول کند. ما از الله برای همه توفیق و توبه نصوح از همه گناهان را طلب میکنیم. شیخ ابن باز، مجموع الفتاوی، مجلد 10، صفحه 262.